صورت گذاشته بود به صورت نوزاد، اشک میریخت در همان دیدار نخست. فاطمه اش شاهد ماجرا بود. نگران از پدر پرسید چرا گریه میکنی؟ رسول خدا صلی الله علیه و آله فرمودند سرنوشت غمباری دارد این نوزاد. سختی‌هایش را پیش چشم آوردم و گریه‌ام گرفت. او به استقبال مصائبش می رود برای رضای خدا. اشک می ریخت و زینبش را می بوسید. به صدیقه اش فرمود پاره تنم، روشن آیی چشمم. فاطمه ام، به گریه بر او ثواب گریه بر حسنین را می دهند، به کسی که اشک بریزد برای زینب و مصائب او. شرار زینب بیا آقا به قلب بیقرار